امروز پرزیدنت جمهوری تاجیکستان پیشوای ملت محترم امامعلی رحمان کادرهایی را که با وظیفه‌های وزیر رشد اقتصاد و سودا و راهبران نمایندگی‌های دیپلماتی جمهوری تاجیکستان در یک قطار کشورهای خارجی تعیین گردیدند برای صحبت به حضور پذیرفتند. با فرمانهای پرزیدنت جمهوری تاجیکستان زوقی‌زاده زوقی از وظیفه وزیر رشد اقتصاد و سودا آزاد شده، عبدالرحمن زاده عبدالرحمن که دارای سابقه کاری و تجربه کافی در مقامات دولتی می باشد، وزیر رشد اقتصاد و سودا تعیین گردید. همچنین با فرمانهای پرزیدنت جمهوری تاجیکستان سفیران فوق‌العاده و مختار جمهوری تاجیکستان در ایالات متحده آمریکا، جمهوری فرانسه، جمهوری استرالیا، جمهوری ایتالیا و با رضایت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان کنسول‌های گنرالی کشور در یک قطار ولایت‌ها و شهرهای فدراسیون روسیه از حساب کادرهای دارای تجربه و سابقه کاری و جوابگو به طلبات معاصر تعیین گردیدند. ضمن صحبت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان پیشوای ملت محترم امامعلی رحمان با راهبریت نوی وزارت رشد اقتصاد و سودا دایر به بهسازی تحلیل‌های اقتصادی، دریافت راه و وسیله‌های نوی پیشرفت و ترقیات، تیزانیدن روند رقمی‌کنانی و استفاده باثمر از امکانات ذهن صنعی سپارش‌های مشخص دادند. با کادرهای با وظیفه‌های راهبری کننده در ساختارهای وزارت کارهای خارجی تعیین شده دستور دادند که ضمن اجرای وظیفه‌های خدمتی منفعت دولت و ملت، حفظ حقوق و آزادی‌های انسان و شهروندان را در خارج کشور در مد اول گذارند. سپارش‌های داخلدار همچنین دایر به رشد مناسبت‌های گوناگون جنبه با کشورهای نامبرده از جمله در سمت جلب سرمایه خارجی، رشد روابط اقتصادی و اجتماعی و فرهنگی داده شد.